کنی؟ اول سلام کو بگو سلام میخی سلام خدمت بینندگان عزیز، با یه ویدیو در خدمتتونیم. سلام امیرو. یا امیر فضول شیطون، امیر بازی گوش. امیرو سمو کن. امیر سلام اینا سیخا امیر سیخه نپول تخی برو بنا سیخا برش خیلی دست دراری امیر دست دراری سیخا اینا سیخی نپول تا جمعشه برای لباسش سر بند یا براس صرافونش سر بند هم استورونه لكن شاورت خبره بشي ما يجي ها متى ماما متى شو بيعمل متى هموم ناس لاني بو عليكم خلاص سلام امیرو. سلام، چه خبر؟ حالت خوبه؟ سلامتی؟ ها؟ خبره کرو؟ ها؟ میلت راست کن. امیرو بگو بابا. بگو ماما. خیلی باسته هست که ایلاس فکر کنه که نولد بکن شو ولد تنست توره دیجاش اندازه ما خیلی بریم با کوهی بریم با مویده ها؟ ناز لباسه چه عوض کنیم نه تو باشه ست ماما امیر امیرو بو تست هاشه بیا بغلم بیا بغلمون اینا دوستا هستی مامان یا صدا نکنن باشه هستی باشه هستی یا صدا نکنن مكان اللي تعمله نفس انت مكان نه نیستم مادر گفت من گاد پان درد که نزدیکی و میتونم مادر امیر پیش به آزه شما راست نوشی کاری دست در نکنم باش هر چی فکر کنم که تا آرمان قرآنی نتریس این نتریس هم تو بودیش بکنم شو مارته صبرنا te sono Teraz już rozwiązał robienie się rolę, nie tam ba. فاضل چه؟ نه نه ابره نه نه فاضی کن. انا بسون؟ بیا انا بسون؟ تو tam گوش نگاه. من استام بس جت على طول. مانس چی خیلی باخود دوری؟ تو خیلی درست کسیشون تا ما بیم یا؟ ازیتی گفت خدا ازیت نبودی؟ درسته کنم حالا تو سلات سعی کنیم زی بیم حالا امیر رو بخون باشه مجلس برای امیر هم داشت شیر خیلی خوبه این وای این با مرادش بیا دو تا موضوع امیر بود تا ما بریم بالای دو زنیم زیبیه باش
راست خانم تا من کتیمه دارم وقتی نور سرد بود او می‌داری؟ او هیچ می ماشی هستی هیچ تام پر کتاب بکانوی ده موضوع امی بوده ما بی بکانوی دی خداحافظ حالا بشینی تابر یه مقدار وسیله داخل مغازه سیون بی أنا أصلا بس يجي لي مسيوم قوم سي الناس سيم شو ما يدوم ميراه قوم يستأخذ كوب خيري سلام الناس مادر تو برام پالش ازت چیکار تو دنی ترام ناگلی خوابه از جتیف لا امیر شیرشه بخره ده خوسته از جتش نکنه البته آرومیه داخل این روستای درجیری و بدون فرنگ کشته بودن شما خبرش شنیدین یا نه داخل همین روستای بالا بی همین ایران همین داخل همین روستا درجیری و متاسفانه تا کشته بودی بعد همین جریان بعد همین اتفاق من الناز پیدا کردم اول فکر کنم داخل مال همین روستایه که شاید داخل درجیری گمو بیده بود متاسفانه 2 نفر داخل این روستا کشته بعدم خیلی هاشون خونه‌شون آتیشی هستن الان همینطور سکنی خیلی خونه آتیش رفته و خالی سکنه میشه که داخلشون ناسی بیار کش گیده بوزی کنم خان بران بوزی کنم چند تا خونه هم اورنه شیشه البلدیه معلوم نیست خلاص خانم قبلا قانون شهربانو آقایلی بالا زندگی کردن متاسفانه خونشون رو خراب کردن با صبحیچ رفتن یه جای دیگه و آقایلی کلا از همون اول تا حالا خیلی مشکلات داشت من هم تا جایش ترسون که من چی کردم همه دیگه چه خیلی مردم اشعار که ما چی چردی و زحمت چشیدی سیشون مردم اشعار واقعا خیلی هواشون رو داشتم ولی متاسفانه دولت یه اجازه نداد این کار ادامه برم الان همینطور هم چیزی کنی من از خانواده چند تا خانواده هم بری زندگی کنن خیلی به زندگی کنن آقا علیسی لورو مردم داخل چادر زندگی کنن واسه کن اون بالا
گوسفند آوردنه دیگه الان ده فصل بهاره دیگه گوسفند شروع دار الناس اشتی باز بسوناسید الناس سلام کن اشتی باز چهره بسوناسید نازش صادورجی دیکنه ها؟ نه دیگه باز سودان نکرد دست قرارتون بند اومد به هیچ چیزی الناس تقریبا بوس واه این هم زاده باش سندی بوس ای خیلی مشه برانسید بزی خیلی بسوناسید کشیش خو فرانس جلیال مال یه نفری یا چطوری اینجا شو نه ما دیز 4-5 تا خانواده هم تو چه همراه یک داخل چیشی هم چه داخل مناطق اشایر بری مثلا هستن مثلا یه نفر همین قد داشته بود مثلا گوسفند هم چیزی. نیست الان این مال پشت نایه درست الان دیگه هوا خوبه الان دیگه برنشو داخل کوهستان و برنشو بری بر سراغا دیوان شو در سراحالی هم هستن الان چند تا خونه اشایر او بالا هستن داخل چادرن بطوری آن چادر زنیم گندری دوان ایران ها دنگولی داشت کشواره نفی بیمه واها کشواره داشت مثل الناز بیم حتی کشواره دوری آمیرون جادر کوهستانی هم خیلی خطرناکه دشت قشنگی پشته این هم زندگی کنه الان این خانواده ایردار زندگی کنه جونو کپر شو برشو ملوسه بیشتر اینو جله دارن گوسفند چی دارن اون همین راشن زندگی کنن این خونه دم ایرانه از خانم نظرت سنه برای او بالا بشینیم یه چند دقیقه باش نرسه لایه چو بالا جون انا او رو بشینیم خب او بالا با یه بو آیا بلا رنگش الان
صبح انت الصبح همین پیاده بون تا راه کوبشین انت عجب جایی این از بیو انا اساس دادم بیا وسیله بیا فانا اور بشین بینی این الان جنده من الان ببینه جنده من چه ورزش کردنه الان داخلی کلبه داخلی قارنو آدم زندگی کنه گفتا این قارنا اکثرا قار ریزنن الان داخل زندگی کنه الان یا داخل کوهستان ایران هیزم میارن ایران دنبال گوسفنده شو همین بشین الان سردته هوا خوبه ما چنم tamam kuşuna bilmeceli bir an. Stenas. لا تكسر مويه سردة. لا جامد. غالي وان فردان روز طبيعتي ها؟ ها فردان روز طبيعتي. لا تكسر. بچه بیا. شنا مسافر ایرانی بگم. باشه. میری بشین. دیگه وقت میشه ناس بخیر. دیگه خیلی. Geçmiyor. Hı? Geçmiyor. Bakalım دیگه ne میخری بسونش ما تجلي هري والخري لا ما تجلي خلاص بابا استلم ماليش بو صار كاكا دوش معلوم زندگی سختی داشتیم رو اینجا داخلی قار زندگی کنن آینو؟ نوزمستون هیچ تو سری کردن الان یه چیور نه دستاخونه پایینه چند تا اون طرفی اتازورا سنیش این لازه بریم همین رو وزی کنی بای بای کن دور بی بای بای کن آن ساختم به چوک Левка? Да. Кто да кто? اصلا خواستم برام روستاد فیلم جون با هم میبرین یا ترسیدین؟ نه طور نیست مشکلی نداره. نه؟ نه. بسونش. نگاه نگاه. میخری؟ Dur.
اون فامیل همون رو داریم. فامیلم ها داریم. فامیل مادری تا اصلا اشناسی شو. Ben sözleşmem son. Sebeş yürüyordum ev. این چند سال نرفته شو. خیلی. نادودن 20 سال 20 سال. نه مسکوش. 20 سال نرفته شو. نه از رفت آمد باشم ها. نه سلام. ولی انشالله خدا شرایط بهتر بی. نه تشو سری زمینیه. چی هنوز نوسیشون. Sokmam. Sokmam. Televizyonda mı? Şey. Kaymakal. Acı kina. دهنه مادر دیا. Acı kin. Değerli gördüm. Dinozor düşüyor. Kin. Yalan mı yapıldı? ولی همین زمینی که خمورش جسم زمین گنده می. کلی همین سران و مالان و گندم ریختنه. ما چند مایده فصل برداشتشون. تابستونی برداشت. ده همه ای کارال کلی هم با دست انجام میدن. فقط تراکتوری از زمین شخ میزنه. یه چیدنش و دم کردنش همه تیش با دست. یعنی مسیر کوهستانیه. درست. ابزار کشاورزی نیست بیاری. تنها چیزیش بیاری تراکتوره. Vidaya. Yanlışım bozuk ne lan? Hadi hadi. نشوف. نخم أنا أوخو. نه داخل همون زمینی لیت چرخی دارن چیه؟ یه نفر بگن صاحب زمین بود. صدای بسه یا؟ خانواده همین زندگی کنه. ماسانی نیا. خلاص پایان خانواده زندگی کنه. اوکی فانا او بیانستید ها من ماشی آمدنی داخل ماشین استاران آسیل بس آمدنی رونسی الناس بیا او من از اوبر من لیوان سیلاس الناس ملیوسو چی خیلی سلام کن چی خیلی
سهله. کاش بیاد تیمون باش صحبت کنم. من اصلا فکر کنم این بنده خدا یا به طرف خمون بکنم صاحب همین زمین بود. اگه کود داخل شه بس نه هردومون داخل دهنش. نه مواظب هستیم. کاش بیاد تیم و غلیت شوی بخره. خسته بکن زمین تازه کود شیمیایی دانه. ها ببینی شیرا این چیزل سفیدی هستن اینا کود شیمیایی هستن. ایرزنشو پای زمینت پای زو گندم تا رشدش یه مقدار قوی تر بود. همینطور که مشاهده کنین همه جا هسته. این نمونه اینا سفیدن. اینا آقا نشستم رو آقا انگار داره ای بنده خدا انگار اگه تیمو نداری تا بیاد تیم خدا بشینه خدا باید صحبت کنیم. بیا وقت بجیم بسید اینو میاد من از خانه وسیلی زنگ تا بیاد تیمو بشینه. بیا آلا بیا من از خانه صاحب زمینه. سلام علیکم. سلام حاجی خوبی؟ حالت خوبه؟ قربونت. خوبی سلامتی؟ چیکاره تو؟ قربونت در خدمتیم. بفرمایید. بخشی فکر کنید زمین تو نه؟ ما شرمنده تیم میبینید چند دقیقه بشینیم. بشی استراحت کن. ما در خدمتیم. خوبی بفرمایید. این بالا بشینیم. بابا خوبی؟ بفرمایید. حال تو قربونت دست در نکنه قربونت برم. بیا پشاسی چون می‌بینی زمین شاخه. والا. ده چدیم پشاس. ما نونستیم والا زریان استوری ده ما می دقیقه بشینیم. خوبی؟ قربونت سلامت بود. مامان که آمون ناز آموه. چه خبر حالت خوبه؟ سلامت. قربان برم دست بدید. اول چه دیگه بیرو میو میگم ایریه جای بنی دوری نه قرار ببره همون بشینیم در گویا دقیقه بشینیم. طوری نی بشی چه خبر خوبی؟ سلامتی فیلم هیجران هیجره. خوبی؟ قربونت برم. فیلم تو خوبه؟ برمی خواه شدن نیستم. دنیا کوی دوری بزنیم و بریم. واقعا من فکر بیام ما هم بیریم یه لحظه ارومند بیامد. ما هیچ میدم. نه پس اگر راست بگو مالی اون سال مالی خدا درو که درو که دیگه 4 ماه وقتی کجلو برم صبح سیلی ایریسیم تا روز دلای قاسمون خاصم جمیل نندرو بویت او دوری هستن اگه اون هم موبایل ناری ها تو هم جان شابه کنه هم موبایل آمود ناری قربونه برام چه دست قربونه علاقه مانی تو ما یکی میخویم همه چه همون بدون میخویم ولی بانکو ما بیشتری خیلی دست دادن من چینا لوته دستش ما چی ایده چشم چه دستش ایده چه نونه دستش چند قیمه داره اینه نونه دستش که خوبی ای بس بمونه تا آمود باش بخوری من میخوام سیرم که خدمه که دام شو نظرم ایزنه مده سی جردی ها جونیلون دیوری خوب دیو با کو اگر میخوام پیدی بیو پاده با کورون خدمه نه کوتا خب دست خبر حالت خوبه سلامتی خوبی همه فیلم چه خور نمیگم بزن فیلم میگی گفتی نه ها من فیلم میگی گفتی نه ها من گیری فیلممون رو 40,000 با فیلممون خوبی هیچ که نام نیستش هیچ که نام هر چی چیزی مردم ببینید شدی فلان لای زمینت تو گندمه همش گندمه اون سال هم کم بشتیه خلاصه خیلی وزنونه خوبه خیلی کم بشتیه با دست انجام میدین ها اینو باید با دست بچینیم با دست دروشی کنیم
ماشیل بدیانی رو مسیرش هورا سخته بگم لمیش هم با تراکتور شوخ میزنید شوخ چیزی میزنیم دیگه نیایی رو بله هرچی بود کنواشو که مینا کنواشی کنیم شوخ میزنیم کارگر گیریم و یه وقتی هم تریسی بیو تا اینو بینید کار کو مستیدیمی ما نیتریم چلی نیتری ما مرد قریم نیستیم فاشی داریم بیت یا دیم قطعی راسي هموجة في الجأسة ما بس همین منطقی نه؟ دنيت شوان تقول ها بس همین منطقی سيني شارقين هم شرایط زندگی سخته و الان مثلا یه چند تا کل بدیم ایرو ناره فقیری هیچ ناری زمین دیمی های وقتی جره وقتی میگره اصلا میگره هیچ امسال خوش سالیه یه سیستمو بخیر در الان میخرم میافه فاش بود نه فاش نه پرتغال فجر روزش سر ما رو جلو نه فاش ده این نشانه روزه ده این گل بچل چی لا ما روزان تمون چه بگویم روزه ای نرمالی خب با دیسیز شرایط زندگی تو شما از قبل تا حالا هم بیرین نه؟ از قدیم تا حالا هم میریم امیر خیلی سخت گذشت حالا هم یه خورده سخت جرونیه بی‌اویه حالا بازم ناشکری کنیم بر نیسته ولی خب خیلی سخت گذشت قدیم حالا هم خود مشکل زیاده یه خورده الان سیمبسی رو روسی بازم خوبه ادوات شاورزی دیمی بارون الان امسال خوش سالیه تا دولت که چی کنونه اگه دولت که من نکنه ما شکست آخر روستا هم با تانچیر او یارن نه خب برای قلیال خنیاره به خاطری حاصلی نه خوش سالی حساب بارندی اصلا نبی نه ناره بارون زراعت چیدیم خیلی اذیت رو بگیریم نه انشالله درست کم آوردیم حالا تا من دولت که چه میکنونه بعد یعنی بیمه شون یک نظر یعنی چه شونه بیمه کنه لا انشالله مشکل تو حل و انشالله درست بود گوشی هایی چی بخیر توری؟ نه هرچی خواب بخیر فیلم هرچی خواب بخیر الان میوه بخیر چه دویدات تعارفی کنیم خود ما روزه اختمون چه بگون روزه ای نه من در روزه نیجا در روزه باقی ده روزه وست تو پلی من مسیر تا روستان پیاده ری همه که پیاده رفتم ها خسرونیم مفصل پا من بین رده ماشین هم ندارم خیلی خسته بوم ها حالا ما هم بسیم تا داخل روستا هر جا بود دست در نکنه اگه خاصی بره بورم باشتش چرا حتی میدیمید نه با دست در نکنه چه حرفی اشتباه چون میدم احتمالا صبح بعضی ساعت 3 اعلام شده نه پنج شنبه دیگه جنوب غرب هر وقت به جنوب غرب امیری هی انده 4 مال وقت کجلو برم آواز و دیدش کجلو برم آوازم 4 مال بختیوری و همیشه ایزه هیچی تا من ایرو مایوسو بیرو و دیرو ولی جنوب غرب امیری جنوب غرب یه بار اونده بزنشو بسن نه به وزان فصل بار بارنده زیاد بود 55 رو بارونی 55 بهار ولی اون سال 20 بهار بی 18 بهار بی 30 تا گنی و اینجا ایوب دانش ازادتر بود باز انشاءالله درستی بره بارنده بیرن فصل بهار حس بره شاید فصل بهار خواب بارون پشت سیلی بوده پشت سیلی حس خود دقیقه بارون میزنه تا زمینه یه دو پیام مرسی تا نه لطفاً وازش کن پیرمرسش گوشینی بود گوشی دنسی سیستم شی یه هم سرمی داره منم دانه دست بیرم این پیامد خواست پرده اون خواست پرده چیه؟ پایین براسی بسیار شده بند خودم تصاف چه مورد یه گمه مجرمی تصاف همین مجرمی تصاف الان این پیامد چه چون من سیت همین پیامد تبلیغ اوتی اینه باز همش هست پتریات خوبه چطوره؟ خوبه من نیست همه ماشین دور بزنم چه؟ بفرم دور بزن بیا تا من هم بوا
چله میره خواست میکنم نه داشتم میاد مزیوم ساعت 6 صبح اوه 6 صبح یه میپنه سرده نه ما همین رو تا شمی داشتم پیش ما اذیت یعنی گشت منم کوین داشت سوز نیست بعد سوز شده زرده بمونش اگر یه سر بگه ایدامش باید بجاش منم کوین داشت شمی نه ایده بیا پودرال خدا بازی بایوم تخمه هنده میتونه راست شدیم با ها چلی یعنی چیزی معیاره ما ایمنش خوب اما قبل عید چلی تخمه نیست بخوریم نه؟ شما میگه بطیرو من بیته جانم؟ رو ستا آی باب آی باب تمام شمشیره خالی خب ماشین دور زم تا سوارو بمریم هلی تا تنم بریم تا داخل روستای ریم یه سفر پدر بیاموزیشی خود ریم تا ما سوارو بیم تا بریم من از خون تا مسیلی زنگ تا بریم الا زوی تا بریم الا از ملی و سو بیم تا بریم نه نخرم ها نخرم بریم رشت خود خیر وانا سخونم تا بریم من ایلان زی برم دست برم تا بریم قرونه برم تا ای بابانه هم بریم رسونی آمونه هم بریم اونش خب سوارو بود بریم سمت روستا باشه بریم رسونیمیت مال ایرو نیستی نه؟ نه اما ما مال شهر بیم یا چند ماه اومدیم داخل روستا مالی ندیم چند وقت اومدی؟ بودن یا چند ماهی بود در نزدیک یه ساله نه در نزدیک یه سالی بود الان 11 ماهی بود جا منزل داری؟ دیم هم اول زارنشین بیم یا منزل درست شدی؟ ده خدا شو خونه درست شدیم دیگه با همین خانم زندگی کنیم ما قبلا مال همین جای یه مال روستایی است او پشته مال روستای آتشگاهی مال آتشگاهی مال روستای او پشته حالا ما قبلا به چیل بیام به مردم اشعار که من چی ما وکیل بید دیگه اتفاقی بحث چند وقتی تعلیق می‌شدن دلیل مکالمت کنیم فعلا چه بیکاریم هی قسمت شد که اینجا
عروسی کنی یا زن بگیری ها؟ ده قسمت تو به منطقه اشاعره. کامل خدا. همینجا فعال باشه، همینجا کار کرد بالاخره همینجایی. اینجا منزل بگی، منزل گفتی همینجا دیگه. یه خونه درست شه بعد خواهد تیچه زمین دام. یه اتاق درست شه. کامل خدا. این لیلا واسه ساختنی. همین دور بزنم. نه ماشین. قربان برم دست در نکن عزیزی دل. قربان برم سلامت. قربان در خدمتیم سلامت. باش چشم ممنون. ما به اساتم با. قربان برم کار نبری. قربان در خدمتیم. خداحافظ. قربان خداحافظ. بنده خدا نوری رسونیم خونهشون. ثواب داره از اون چی که در میشه. زانو در داشت بنده خدا. لازم خوبی؟ بنده خدا اصلا واقعا دلم سوزش میخواد. فعلا ده شغلشو همینه، چشاورزی و دامدوری و شغل دیگه نهارن. باش سنگین هم بست جامون. و چیزی لازم داشتی بسونم سیگاری؟ نه میری صدا خوبه خوش سنگین تیلو خانم رسیدیم پیاده تا بریم الان خوب را؟ نه خوب تو وسیله لباس خانم الان زیبا خب تو برو داخل می ویدیو نقدی کنم الان زیبا یا الله سلام امیرو سلام تو خوبی؟ سلام علیکم امیرو سلام سلام تو خوبی؟ دست در نکن از یه تو بیدی؟ دست در چه درست کنی؟ ها؟ چه درست کنی؟ مکانی دست در نکن رنیاستی من باید تا داخل کوه ترخیزی مومیم بند خدای ندیریم امورو صاحب زمینی باخت بوردیمش امیرو چی خری؟ ها؟ پرتغالی خری؟ امیرو سلام سلام بخا پرتغال بخا پرتغال بخا امیرو سلام علیکم بخا نوشو جونت بخا بأي كده غير موجودة لا بس كده تشوفي إني ناشوني
آقای جان نبریسی چک بلیتی سیام دست سادیه حالا شوم میخریم بعد شوم خود به داخل ترمینال چه واقعا دوست داشتم تیمو بمونی خنم از لیدی رو بری الان یه بود نوبت فیزیوتراپی داره سیزان ولش با حتما را دکتر تو چه رفتی در مواظب خود بود اگر سعی کن چیزی تر خوب بود به تیموس وقتی غیب ریبی اذیتی بود بده وقت آواز تو و باش شلا تا بعد شام خون بمه داخل ترمینال که شلا بری و کال تنظام میکال دوی ریتا شلا پایت خوب یکی دست بگیرو حالا تا اون موقع با در تماس حالا تیزی زیتر بیو تیمو باش اگر یکی دست بگیرو دوستی یه زنجی هم بزن باش همیشه جمعو کمو باش من یه ویدیو رو تموم کنم حالا خسته ببین حالا تا بعد شما برم داخل ترمینال بینندگان عزیز ممنون که ویدیو ما رو تا آخر تماشا کردید لطفاً با لایک و کامنت از ما حمایت کنید ما واقعا به حمایت شما نیاز داریم ممنونیم آقا دیگه این هم داشت